جامد هستم، پسر کلان قماندان تور محمد آقاست، مشهور به قماندان تور. قماندان تور در تاریخ 28 در ناحیه 17 جام شهادت نوشید. این دشمنای دین، دشمنای خدا و رسول آمدن در اونجا انتحاری کردن. آرزوی پدر ما 5 برادر هستیم. برادر خودم راشد خان نام داره و دیگه کلانشان مستم. این پدر ما آرزویش اینمی بود. من اول وقت پرسان میکردم پدر همین اوضاع خراب است، بیا چی میکنی؟ رای پشت می گپا نگردیم. و پدر ما میگه بچه ما بریم به کسی رای بدیم که آینده شما را بسازیم. از ما رفت گذشت و شما یک آینده شما خوب شود. پدر ما 48 ساله بود، در 4 سال پیش شورای ولایتی کاندید خدا کرده بود. پدرم اتکاتی مردم رقم بود که اگر خورد میدید با اون سیستمش کلان و کلش به یک رقم روش میکرد. تو نمیگفت که ولی او خورد است، او کلان است، خان است، غریب است. و هر کی یک رقم روی داشت بسیار روی دلچسب اندیبالای دوستاش. ما در روز جنازه دیدیم بسیار بیریبال نفوذ زیاد بود. ایرک دیدیم هر دوستایش که می آمد میگفت والا کتمه یک خاص بیادری داره. هر رفیقش که جمع آمد میگفت من بیادرم است، کتمه یک محبت دیگه داشت. تو یک تاش نامد که اندیبالش دیگه باشه بگه والا با من رقم مازی خفه شدم. من از پیش میگفت خوش هستم این کتمه یک بیادری خاص داشتن. در هر کدامش میگم کلمه و در خانان بگم تو ما تو نمیفهمیدیم که ما پدرم تو رفیقی بود از ما وزیا. یک جای بودیم دائم پدرم رفیق واری بودیم.